سلام دوستان، به کانال ذهن خلاق و شاد خوش آمدید. در این ویدیو می‌خواهیم در رابطه با برخی از گیاهان طبی که اثر موثری در کوچک شدن پروستات دارن مطالبی براتون تهیه کرده ایم. اولین گیاه پاودارکوست. پاودارکو درختیه که منشأ رشد اون در آمریکای جنوبیه و از اون برای مصارف دارویی استفاده میشه. ترکیبات فعال این گیاه عبارتند از لاپاکول، لاپاچنول، نفتوکین ها، فلوونید ها، آلکالوئید ها، هیدروکسید بنزوئیل اسید و کورستین می باشد. وجود این مواد معدنی مفید در این گیاه به این معنی است که پاودارکو برای کاهش التهاب در پروستات عمدتاً به عنوان یک آنتیبیوتیک ضد عفونی کننده، ضد التهاب، ضد درد، آنتی اکسیدان، ضد تومور و ادرار آور استفاده میشه. در اینجا روش دمنوش پاودارکو رو برای شما ذکر میکنیم که برای التهاب پروستات بسیار مفیده. یک قاشق چایخوری پودر پاودارکو، 1.5 فنجان آب. زمانی که آب شروع به جوشیدن کرد، پوسته این گیاه رو به آب جوش اضافه کنید و اجازه دهید 2 دقیقه بجوشد و بعد حرارت رو خاموش کنید و سرپوشی بر روی این دمنوش به مدت 10 دقیقه بگذارید. بعد از آن این دمنوش رو فیلتر کنید تا بقایای پوست از مایع جدا بشه. اگه طعم اون رو دوست ندارید میتونید چند قطره لیمو هم به اون اضافه کنید، آن را بنوشید. مقدار متوسط نوشیدن این گیاه حداکثر 3 لیوان متوسط در روزه که بعد از هر وعده از غذا میتونید مصرف کنید. این روند رو میتونید ادامه بدید تا زمانی که احساس بهتری داشته باشید. اما باید توجه کنید که دوز مصرفی این دمنوش نباید از 15 روز تجاوز بکنه. گیاه بعدی گیاه خارمریم هست. خارمریم گیاهی از نوع درختچه‌ای خارداره که در نواحی ساحلی یافت میشه و از ریشه اون برای درمان پروستات استفاده میشه. در میان مواد فعال این گیاه میتونیم به فلاوونیدها، اسیدهای چرب و کومارین ها اشاره کنیم و به لطف خواص خارمریم برای التهاب پروستات، ضد التهاب، ادرار آور و پاک کننده هم استفاده میشه. بنابراین در پیشگیری و درمان ورم پروستات و سایر بیماری‌های ادراری مانند پروستات سیستیک و مشکلات کلیوی نیز بسیار موثره. برای تهیه دمنوش خارمریم میتونید به موارد زیر توجه کنید. حدود 20 گرم ریشه خارمریم رو با نیم لیتر آب مخلوط کرده و آب را بجوشانید و ریشه خرد شده این گیاه رو در آب جوش بریزید. بگذارید به مدت 2 دقیقه دم بکشه و اجازه دهید که دمنوش گرم شود. بعد از آن میتونید این دمنوش رو 3 بار در روز میل کنید. 1 لیوان اول با معده خالی و بقیه بعد از نهار و شام می باشد. گیاه بعدی گیاه پنج شیطانی است. این گیاه دارای خواصی متنوعی می باشد و حاوی مواد فعالی مانند فیتواسترول، فنورگلیکوزیدها و گلیکوزیدهای تلخ مانند هاردوپاکیدو، پروکامبید می باشد. این ترکیبات اثرات متفاوتی بر سلامتی ایجاد میکنه که بسیار مفیده و از جمله خواص اصلی پنج شیطان برای التهاب پروستات متورم می باشد. محققان متوجه شدن که این گیاه ضد درد و ضد التهابه که گردش خون رو تحریک میکنه و به ویژه در دستگاه ادرار بسیار موثره. درمان بیماری‌هایی مانند پروستاتیک و همچون آدنوم پروستات در میان سایر بیماری‌های دیگر و همینطور مشکلات مفصلی و گوارشی تأثیر بسزایی داره. در اینجا طرز تهیه این گیاه ضد التهاب پروستات رو که یکی از بهترین درمان‌های خانگی است برای شما توضیح میدیم که استفاده از این گیاه دارویی باعث تسکین درد و ادرار بیشتر در بیمار میشه. برای تهیه این دمنوش میتونید 40 گرم پنج شیطان از قسمت ریشه یا قده این گیاه جدا کنید، 30 گرم از پوست درخت بید سفید، 10 گرم ترو، 5 گرم نعنا و نیم لیتر آب می باشد. طرز آماده سازی و تهیه این دمنوش رو میتونید که تمام مواد موجود رو به مدت 10 دقیقه بجوشانید و بعد از گذشت این زمان دمنوش رو از روی حرارت بردارید و روی آن را بپوشانید و بگذارید 15 دقیقه دیگر استراحت کند. اگه طعم آن را دوست ندارید
ندارید میتونید مقداری عسل، لیمو به آن اضافه کنید. پژوهشگران توصیه کردن تا 3 لیوان در روز میتونید که این دمنوش رو مصرف کنید. گیاه دیگه چای جاوا می باشه که یکی از بهترین گیاهان دارویی برای درمان تورم پروستاته. گیاه جاوا درخچه‌ای از جنوب شرقی آسیا و بخشی از استرالیا است. دارای ترکیباتی مانند تانن‌ها، فلاوونیدها، نمک‌های پتاسیم، بتائین، پولین، گلوکوزیدها و اسید کافئیک و اسید روزمارینیک است. خواص مفید این گیاه با توجه به دارا بودن چای جاوا برای خواص درمانی پروستات، ضد التهاب بودن، ادرارآور و ضد باکتری و ضد عفونی بودن این گیاه رو میتونیم نام ببریم که در سیستم ادراری بسیار مؤثر می باشد. همونطور که گفته شد چای جاوا حاوی موادی ضد التهابی و ادرارآور است، بنابراین میتوان برای سایر بیماری‌های مجاری ادراری هم استفاده کرد. طرز تهیه این دمنوش به این صورت: حدود 20 گرم برگ و یا ساقه چای جاوا رو همراه با 10 گرم بادرجوه و 10 گرم علف گرمیا یا علف گندم به همراه 1 فنجان آب. طرز تهیه این دمنوش: به شهر زیر آب رو بجوشانید و وقتی که آب جوش آمد 1 قاشق غذاخوری از مخلوط این گیاه رو اضافه کنید. بگذارید 10 دقیقه بجوشد و بعد شعله را خاموش کنید و درب آن را بگذارید و اجازه بدید 10 دقیقه این دمنوش استراحت کند. وقتی دمنوش گرم شد در صورت تمایل میتونید کمی لیمو یا عسل به آن اضافه بکنید و حداکثر 3 دمنوش در روز بعد از غذا مصرف کنید تا زمانی که بهبودی حاصل شود. و آخرین گیاه آلوی آفریقایی است. آلوی آفریقایی درختی است که عمدتاً در مناطق کوهستانی گرمسیری استفاده میشه و از پوست این درخت برای درمان پروستات خواص بیشماری داره. ترکیبات فعال این میوه فیتواسترولها، فنوونیدها، اسیدهای چرب، تاننها و اسیدهای اورسولیک می باشد که خواص ضد التهاب پروستات رو در بیمار ایجاد میکنه. برای تهیه دم کرده آلوی آفریقایی برای التهاب پروستات میتونید دستورالعمل زیر رو انجام بدید: 40 گرم آلوی آفریقایی، 20 گرم گزنه سبز، 10 گرم قاصدک و نیم لیتر آب می باشد. برای آماده سازی این دمنوش می توانید آب را با گیاهان ذکر شده مخلوط کرده و پس از جوشانیدن به مدت 8 دقیقه آن را خاموش کنید. درب این دمنوش رو بذارید و اجازه دهید 15 دقیقه دیگر استراحت کند. و در زمانی که این دمنوش گرم می باشد میتونید هر بار 1 لیوان از این دمنوش میل کنید. اگه طعم آن را دوست ندارید عسل، لیمو و کمی شکر به آن اضافه کنید. حداکثر 3 لیوان روز قبل از وعده غذایی میتونید بنوشید. دوستان از شما تشکر میکنیم که تا پایان این ویدیو با ما بودید. لطفا این ویدیو رو لایک کنید، اونو با دیگران به اشتراک بگذارید و همینطور از ویدیوهای دیگر ما هم دیدن بکنید و خوشحال میشیم که کامنت های خودتون رو در زیر برامون بنویسید و فراموش نکنید گزینه زنگوله رو فعال کنید تا اولین کسی باشید که از ویدیوهای ما دیدن میکنید. امیدواریم که همیشه شاد و سلام